خانم آتش گرفته است، آتشی جانسوز، هر طرف می سوزد این آتش، پرده ها و فرش ها را تارشون با پود. من به هر سو می دوم گریان در لهیب آتش پردود، و از میان خنده هایم تلخ و خروش گریم ناشاد از درون خسته سوزان می کنم فریاد ای فریاد ای فریاد. خانم آتش گرفته است، آتشی بی‌رحم، همچنان می سوزد این آتش نقش‌هایی را که من بستم به خون دل بر سر و چشم در و دیوار در شب رسوای بی ساحل. وای بر من سوزد و سوزد غنچه هایی را که پروردم به دشواری در دهان گود گلدان ها روزهای سخت بیماری. از فراز بامهاشون شاد دشمنانم، موزیان خنده های فتحشون بر لب، بر من آتش به جان ناظر در پناه این مشبک شب. من به هر سو می دوم گریان از این بیداد، می کنم فریاد ای فریاد ای فریاد. وای بر من همچنان می سوزد این آتش، آنچه دارم یادگار و دفتر و دیوان، وانچه دارد منظر و ایوان. من به دستان پر از تاول این طرف را می کنم خاموش، و از لهیب آن روم از گوش. زان دگر سو شعله برخیزد به گردش دود، تا سحرگاهان که می داند که بود من شود نابود. خفتند این مهربان همسایگانم شاد در بستر، صبح از من مانده بر جا مشت خاکستر. وای آیا هیچ سر بر می کنند از خواب مهربان همسایگانم از پی امداد؟ سوزدم این آتش بیدادگر، بنیاد می کنم فریاد ای فریاد ای فریاد.